ای رستخیز ناگهان، وی رحمت بی منتها، ای آتشی افروخته در بیشه اندیشه ها. امروز خندان آمدی، مفتاح زندان آمدی، بر مستمندان آمدی، چون بخشش و فضل خدا. خورشید را حاجب توی، امید را واجب توی، مطلب توی، طالب توی، هم منتها هم مبتدا. در سینه ها برخاسته اندیشه را آراسته، هم خویش حاجت خواسته، هم خویشتن کرده روا. ای روح بخش بی بدل، بی لذت علم و عمل، باقی بهانه است دغل، که این علت آمد و آن دوا. ما زان دغل کشبین شدیم، با بیگناه در کین شدیم، گمست حورالعین شدیم، گمست نان و شوربا. این سکر بین هل عقل را و این نقل بین هل نقل را، که از بحر نان بقل را چندین نشاید ماجرا. تدبیر صد رنگ افکنی، فرم و برزنگ افکنی، و اندر میان جنگ افکنی، استناء لا یوری. میمال پنهان گوش جان، مینه بهانه بر کسان، جان رب خلصنی زنام، والله که لاغ است ای کیا. خاموش که بس مسترجلم، رفتم سوی پای علم، کاغذ بنه بشکن قلم، ساقی در آمد از سلام.